اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. از آن من کس را نیش زبان نزن، کسی را توهین نکن، کسی را از خاطر بعضی از گناهایشی یا بعضی از مصیبتها که بر سرش آمده نگی که ای از خاطر فلان گناهی تو است. کس را شماتت نکن. در بهارالانوار یک داستانی بسیار معروف است نسبت به حضرت ایوب. خبر است که حضرت ایوب علیه السلام به مختلف بیماری و مشکلات و آفتها یعنی امتحانات الهی گرفتار شدک. مردم آمد گفت ای ایوب تو چی گناه کرده و چی حرام خورده که این مصیبت ها و این مشکلات گرفتار شده؟ حضرت ایوب قسم خورد که ما هیچ وقت لقمه حرام در گلون ما نرفته و ما همیشه که در سر سفره نان خوردم که از یک کسی دیگه بوده و یتیمی دیگه بوده. حضرت ایوب مصیبت چی تمام مشه زنی من. حضرت ایوب مشکلات چی تمام مشه. حضرت ایوب پرسان مونه که در این مصیبت که اولاد تو از دست تو رفت، فرزند تو رفتک، یعنی سمسر تو رفتک، فقر و بیماری تو رو گرفته، کدام از این مصیبت ها کلانتر بود؟ بیماری بود یا فقر بود یا تو اولاد خود که از دست خود دادی؟ گفت نه هیچ از اینا کدام مرا اذیت نکرد مگر ای که نیش زبانی مردم مرا اذیت کرد. نسبت به دیگرها باید از زن من زبان خو باید محفوظ بیلیم. امام سجاد علیه السلام و قافله اسیران کربلا وقتی که در شام و کوفه اینها ماین کلانترین مصیبتی که اینا روبرو میشن امی است که نیش زبانی اینها را میزنن، خارجی اینها را میگن، از اسلام خارج میگن. لذا ما شما کوشش کنیم برادران من، عزیزان من، که دیگه کسمون نیش زبان نزنیم، کنایه نزنیم، که بسیار خطرناک است. عرش پروردگار عالم بیلرزه مایه کسی که تو نیش زبان میزنی شیره. پروردگار عالم در این ماه مبارک رمضان که مایه درو ما شما را از صفات رزیله، صفات گناه و از صفات پستی که دیگرمون نیش زبان بزنیم و محفوظ بیله. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.